سلام رفقا. از دنیایی که ارتباطات درون حرومه، بیاید بریم سراغ 7 تا فیلم رزمی اکشن که ارزش تماشای بالایی دارن و نمرات خوبی هم داشتن تا شاید یه ذره حال و هوامون بهتر بشه. بیاید شروع کنیم با فیلم گرگ و میش مبارزان، محصور در دیوار، محصول هنگ کنگ در سال 2024. یه پناهنده جوون برای فرار از دست یه باند مافیایی خطرناک ناگهان وارد مخوفترین و بیقانونترین زاغه‌نشین دنیا یعنی شهر مسور کاولون میشه، جایی که حتی پلیس هم جرئت نداره پاش اونجا بذاره، اما اونجا پناه میگیره. اما طولی نمیکشه که باندهای بیرونی برای تصاحب این شهرک یه جنگ خونین و جنون‌آمیز تن به تن راه میندازن. حالا این پسر باید برای بقای خودش و مردم این شهر وسط این جهنم بجنگه. نسخه دوبله داره، نمره 7.6 از 10 رو کسب کرده و 86% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای اکشن جنایی مهیجم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم مرد حادثه آفرین، تعطیلات آدمکش، محصول انگلستان در سال 2022. مایک فالون یه آدمکش حرفه‌ایه که تخصصش جلوه دادن قتل‌ها به شکل حادثه و تصادف ساده است. اون برای استراحت به مالتا میره، اما مجبور میشه برای نجات جون تنها دوستش بادیگارد پسر روانی یه رئیس مافیای بزرگ بشه. حالا کل دیوانه ترین و خطرناک ترین قاتل‌های اجاره‌ای دنیا مسابقه گذاشتن تا این پسر رو بکشن و مایک باید با همه شون سرشاخ بشه. نسخه دوبلش که خب آره ولی پیشنهادش نمیدم. نمره 59 از 10 رو کسب کرده و 80% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای اکشن کمدی جنایی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم شانگ چی و افسانه 10 حلقه، محصول امریکا در سال 2021. داستانش اینطوریه که شانگ چی جوونیه که در سان فرانسیسکو یه زندگی کاملا معمولی و فوق‌العاده شخمی‌تر از ما رو داره پیش میبره، اما هیچ کس نمیدونه اون از بچگی توسط پدر نامیراش آموزش دیده تا خطرناکترین ماشین کشتار دنیا بشه. وقتی گذشته تاریکش یقه‌شو میگیره، اون مجبور میشه دوباره با آغوش سازمان مخفی پدرش برگرده و حالا باید بین تبدیل شدن به یه قاتل یا ایستادن جلوی پدرش یکی رو انتخاب کنه. نسخه دوبله داره، نمره 7.4 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن، ماجراجویی، فانتزی، علمی تخیلی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم آتش خشمگین، محصول هنگ کنگ و چین در سال 2021. داستانش در مورد داداشی به نام بونگه، یه افسر پلیس سرسخت و البته پاک دسته، اما توی یه عملیات ضربتی یه گروه از جنایتکارای نقابدار به پلیسا شبیخون میزنن و همه رو قتل عام میکنن. وقتی بونگ ماسک رئیس این گروه رو برمیداره، دنیا روی سرش خراب میشه. حالا چرا؟ چون رئیس این باند شاگرد سابق و صمیمی خودشه که سالها پیش به زندان افتاده بوده و حالا برای انتقام خونین از استادش برگشته. نسخه دوبله داره، نمره 6.5 از 10 رو کسب کرده، دوبلش هم خوبه و تو ژانرهای اکشن جنایی مهیجم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم قانون شکنان 2، پاکسازی، محصول کره جنوبی در سال 2022. کارگاه غول‌پیکر افسانه‌ای کره‌ای ماسوک دو این بار راهی ویتنام میشه تا یه متهم فراری رو تحویل بگیره، اما اونجا بو میبره که یه قاتل زنجیره‌ای و به شدت وحشی وجود داره که استای پولا رو میدزده و به قتل میرسونه. حالا کارگاه غول‌پیکر ما بدون توجه به قوانین بین المللی خودش آسینا رو بالا میزنه تا این جانی روانی رو با مشتای معروفش شکار کنه. نسخه دوبله داره، نمره 7 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن جنایی مهیجم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم شمشیرزن، محصول کره جنوبی در سال 2020. تائه بهترین شمشیرزن کل امپراتوریه. بعد از سرنگونی پادشاه به کوهستان پناه میبره تا دخترش رو بزرگ کنه. اون به خاطر جراحت‌های قدیمی روز به روز بیناییش رو از دست میده و رو به کوری میره. اما وقتی یه باند قاچاق انسان بیره دختر عزیزش رو میدزدن، این پدر تقریبا کور مجبور میشه برای آخرین بار شمشیر رو دستش بگیره و نشون بده دنیا دست کیه. نسخه دوبله داره، نمره 6.7 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن تاریخی هم جا میگیره. اما فیلم آخر این لیستمون فیلم ساکرا، محصول هنگ کنگ و چین در سال 2023. چیاو فنگ رهبر شجاع و افسانه‌ای یه فرقه بزرگ از مبارزان عدالتخواهه، اما یه شب ورق برمیگرده، به اون تهمت قتل پدر و مادرش و بزرگان فرقه رو میزنن و کل دنیای رزمیکارا تشنه به خونش میشن. حالا اون که از همه جا رانده شده باید تنهایی به دل خطر بزنه تا بفهمه چه کسی از توی سایه ها داره براش پاپوش میدوزه و حقیقت چیه. نسخه دوبله داره، نمره 59 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن، ماجراجویی، فانتزی هم جا میگیره. رفقا اگر دنبال چند تا از بهترین فیلم‌های اکشن جدید هستید، ویدیویی که رو صفحه داره بهتون پیشنهاد داده میشه اصلا از دست ندید. به امید دنیایی بهتر. تا بعد.
پیس.